سلام رفقا. اگه شما هم یه میز قدیمی دارید که رنگ یا مدلش با دکوراسیون خونتون همخوانی نداره، در ادامه ویدیو با من همراه باشید. حامد هستم. امروز میخوام این میز قدیمی رو با یه هزینه کم به این میز جدید با رنگ مد نظرم تبدیل کنم. بریم که مراحل رو خدمتتون توضیح بدم. در ابتدای کار، چون که قبلا با گردبر 3 تا جای عبور سیم کامپیوتر روی میزمون در آورده بودم، میخوام با دریل و گردبر همسایز این 3 تا جا رو ترمیم کنم. پس دریل رو روی حالت مته چرخشی میذارم و 3 تا دایره روی یک تکه MDF که لازمش ندارم در میارم. در مرحله بعد برای تمیز نگه داشتن پارکت، پلاستیک رو زیر میز پهن میکنم. سپس با استفاده از چسب 1 2 3 تا دایره رو با ضربه دست داخل حفره میچسبونم. بعدش میریم سراغ مرحله بتونه کاری. ابتدا بتونه آماده رو با مقدار خیلی کم آب رقیق‌تر میکنم تا از حالت سفتی در بیاد و با کاردک شروع به بتونه کاری میکنم و همه حفره ها و اطرافشون رو به خوبی بتونه میزنم و با کاردک بتونه اضافی رو برمیدارم. زمانی که بتونمون خشک شد، میریم سراغ سنباده زنی. با استفاده از کاردک کوچیک و سنباده سطح کار رو کاملا صاف میکنیم. سپس با استفاده از یک پارچه نمدار میز رو از خاک بتونه کاملا تمیز میکنیم. پلاستیک رو هم تمیز میکنیم و مجدد پهن میکنیم و اون قطعه MDFی که لازمش نداشتم رو به عنوان پایه زیر میز قرار میدم که پایین میز رو به راحتی بتونم رنگ بزنم. در مرحله بعد با استفاده از رنگ و قلتک کوچیک شروع به رنگ کردن میز میکنم. دست اول رو اجرا کردیم و زمان میدیم تا سطح کاملا خشک بشه و بعدش این کار رو 2 تا 3 مرحله بستگی به تیره یا روشن بودن رنگ زیر کارمون انجام میدیم تا سطح کاملا یک دست بشه و در مرحله آخر با استفاده از عایق 2 جزئی ضد خشت و ضد آب رنگ رو کاملا تثبیت میکنیم. و این هم نتیجه نهایی. مرسی که تا آخر ویدیو رو تماشا کردین. ممنون میشم کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو لایک کنید و نظرات زیباتون رو هم برام کامنت کنید.